کمپرسوری که مشاهده میکنید به کارگاه گروه مهندسی مهر فرستاده شد برای تعمیر. میخوایم بازش بکنیم و علت به وجود اومدن مشکل رو بررسی بکنیم. سلسیلند رو باز میکنیم، قالپاق جلوی کمپرسور سمت سیمپیچ رو باز میکنیم. همونطور که میبینید وقتی که روتور رو حرکت میدیم به سمت بالا و پایین میزان لقی بسیار زیادی داره. اصطلاحاً به این پدیده افتادگی روتور میگن. روتور اصطلاحاً خودش رو میندازه و در نتیجه این اتفاق داخل استاتور کشیده میشه و باعث به وجود اومدن سوختگی در سیمپیچ میشه که این سیمپیچ هم دچار سوختگی شده بود و خیلی وقتا میشه که باعث سوختگی های اسپات برنینگ یا داغ شدن توی یک نقطه از استاتور، افزایش دمای سیمپیچ توی یک نقطه میشه و سوختگی های نقطه‌ای رو به وجود میاره. همونطور که دارید مشاهده میکنید قسمت محل نصب دژنگ پین رو برای شاتون دارید مشاهده میکنید. این سوراخ به صورت بیضی شکل در اومده بود و از حالت گرد خارج شده بود. میزان لحقی استاندارد افزایش بسیار زیادی پیدا کرده بود، اون هم به صورت ناهمگون، به صورت بیضی شکل شده بود سوراخ. تو بعضی موارد حتی میزان شدت این شکل بیضی شدن خیلی زیاد هستش. علت بیضی شدن سوراخ شاتون در محل نصب دژنگ پین به علت ورود گاز دیسچارج در زمان ساکشن هستش که احتیاج به توضیح زیادی داره که در فیلم دیگه‌ای به صورت مفصل توضیح دادیم. در صورت وجود گاز فشار بالای دیسچارج در داخل سیلندر در زمان ساکشن باعث به وجود اومدن چنین پدیده‌ای میشه و قسمت شاتونتون در محل نصب دژنگ پین دچار بیضی شکل شدن میشه که باعث آسیب‌های دیگه‌ای خواهد شد. در کمپرسور هر مشکل باعث به وجود اومدن مشکل‌های دیگه‌ای میشه و تمام این مشکل‌ها در خارج از سیستم وجود دارند. خوردگی شاتون‌ها در محل نصب بر روی میلنگ، خوردگی که در قسمت نصب دژنگ پین مشاهده می‌کنید، خوردگی سیلندر، شکستگی سوپاپ‌ها، سوختگی اسپات برنینگ یا هر نوع سوختگی دیگه، افتادگی روتور، تمام این مسائل نتیجه‌ای هستش که باعث و عامل این اتفاق خارج از کمپرسور هست. پس همیشه به دنبال مشکل در خارج از کمپرسور بگردید. این که کمپرسور باعث به وجود اومدن خرابی در کمپرسور شده مشکلی هستش که فوق‌العاده نادر هستش. میتونیم بگیم 5% و در نهایت 10% سوختگی ها یا خرابی های کمپرسور ناشی از خود کمپرسور هستش که سوختگی ها و خرابی هایی که ناشی از خود کمپرسور هست در نتیجه استفاده از قطعات غیر استاندارد و غیر فابریک هستش که در هنگام تعمیرات باعث به وجود اومدن خرابی های بعدی میشه. اما این مشکل هم بسیار کم هستش. معمولا مشکل ناشی از سیستم هست.